سلام دوستای گلم، به کانال خودتون خوش آمدین. اگر به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مندین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید. داستان امروز از طرف خانمی به دستم رسیده که متولد سال 59 هستن. دوستمون تعریف میکنن زمانی که من به دنیا اومدم پدر و مادرم توی یکی از روستاهای نزدیک تهران زندگی میکردن. من 2 برادر بزرگتر از خودم دارم و خودم فرزند سوم پدر و مادرم هستم. از زندگی پدر و مادرم اگر بخوام براتون بگم، مادرم مثل بیشتر دخترای دور زمونه خودش تو سن خیلی کم با پدرم ازدواج کرده بود. پدر من با اینکه از اقوام دور مادری مادرم بود، ولی بعد از ازدواج با خانواده مادرم مخالف بود و اصلا نمیذاشت که مادرم به خانوادش رفت و آمد کنه و سر بزنه. مادرم میگه من سنم کم بود، خیلی دلم میخواست پدر و مادرم رو ببینم. حدود 3 ماه بود که ازدواج کرده بودم، ولی از فردای اون روز شوهرم پیغام فرستاده بود که حق ندارید بیاین اینجا و دخترتون رو ببینید. منم اجازه نمیدم که زنم دیگه بیاد اونجا. این کارشم به این علت بود که زمانی که پدر من رفته بوده خواستگاری مادرم، سال قبل از ازدواجشون، پدر بزرگم گفته بود که دختر من کم سنه، که همون روزم مادر پدرم برگشته بود و گفته بود همه دخترای روستامون دارن تو همین سن و سال ازدواج میکنن، تو داری بهونه میگیری و میخوای اینطوری بهونه جور کنی که دخترتو به ما ندی. پدر بزرگم هم در جوابش گفته بود نه، من بهانه‌ای ندارم، فقط الان دخترم 13 سالشه و دوست ندارم به این زودی ازدواج کنه. اونام اومده بودن و به پدرم ماجرا رو گفته بودن. پدر منم بهش برخورده بود. پدر من ناراحتیش از این بود که چرا اصلا باید به ما جواب رد میدادن. ما از فامیلشون هستیم، تازه خیلی هم از دخترشون سرترم و نباید اینطوری به هم جواب رد میدادن. پسرای فامیلمون که با پدرم صمیمی‌تر بودن شروع کرده بودن به مسخره کردن پدرم. پدرم هم از ناراحتیش بهشون میگه من دست رو هر دختری بذارم از خداشونه که زن من بشه. ولی وقتی که دید خواستگاریش اینطور به بنبست خورده بود و پدر بزرگم قبول نکرده بود، انگار یه جورایی جلوی دوستا و فامیلش کم آورده بود. ولی مصمم‌تر شده بود که هر طوری شده باید با مادرم ازدواج کنه که کسی این وسط حرفی در نیاره و بهشون نگن که به شما دختر ندادن. بالاخره من کسی رو که گفتم آخرش باهاش ازدواج کردم. پدرم از این حرف پدر بزرگم کینه به دل گرفته بود و باعث شده بود مادرم نتونه بعد از ازدواجش خانواده‌شو ببینه. از طرفی مادر بزرگم، یعنی مادر پدرم، خیلی مادرم رو اذیت میکرد و هر روز صبح زود مادرم بیدار میشد و همه کارای اونا رو انجام میداد. ولی در آخر مادر شوهرش به یه بهونه‌ای که اون وسط پیدا میکرد، یا به شوهر خودش میگفت که عروسش رو کتک بزنه، یا به پسرش میگفته که زنت چنان و فلان کرده که باید اونو کتک میزدن. جالب ترم این بود که اگر یه روز میگذشت و پدر شوهرش میدید مادرم اون روز اصلا کتک نخورده، به زنش میگفته یه بهونه‌ای پیدا کن و به شوهرش بگه که یه فصل کتک مفصل بهش بزنه. امروز کتک نخورده و پررو شده. خلاصه که مادرم طفلی تو اون سن کم نوجوانی گیر طایفه بعدی افتاده بود و وصلت کرده بود. مادر بزرگ من بعد از اینکه مادرم ازدواج میکنه و میره تو خونه اونا و میبینه که چه کینه ای ازشون گرفتن و دارن دخترشون رو اذیت میکنن، تازه متوجه میشه که چه اشتباهی کرده و نباید به اینا دختر میداده. هر جایی میشسته و گریه میکرده که چرا من اشتباه کردم و دختر دست گلم رو دادم به این طایفه. با اینکه میدونستم که خانواده خیلی خوبی نیستن، ولی فکرشو نمیکردم که این کارا رو با همون بکنن. خلاصه این کینه ها تو خانواده پدر و مادرم بود. مادرم اون زمانی که دیگه منو به دنیا آورده بود خانم بزرگی شده بود و من بچه سومشون بودم. مادرم بعد از من 2 بار دیگم باردار شده بود، ولی همینطور که داشت پله ها رو تمیز میکرد از بالای پله ها
سر خورد و افتاد زمین و بچهش از دنیا رفت. من تای دختر شده بودم. پدرم با اینکه خیلی سختگیر و بد اخلاق بود ولی با من خیلی رابطه خوبی داشت و خیلی منو دوست داشت، ولی بازم اصلا نشون نمیداد. مخصوصا هر موقع که پدر بزرگ و مادر بزرگم بودن دوست داشتنشو پنهان میکرد. در حضور اونا اصلا به من محبت نمیکرد. حتی با هم حرفم نمیزد. مادرم میگفت زمانی که برادراتم کوچیک بودن پدرت همین شکلی بود. اصلا جرئت نداشت جلو پدر و مادرش حتی بچه ها رو بغل کنه و ببوسه. منم که دلیلشو میپرسیدم میگفت بی احترامی به پدر و مادرمه. ولی الان که تو دختری دیگه بدتر از قبل داره ملاحظه میکنه. خلاصه گذشت و من دیگه 13-14 سالم بود که پدر بزرگ و مادر بزرگم به فاصله 1 سال از هم فوت کردن. مادر من موند توی یه خونه‌ای که باید برادر شوهرشم نگه می داشت. البته عموم ازدواج کرده بود و یه بچم داشت. من اون روزا به چشم می دیدم که این دوتا عروس دارن چه نفس راحتی می کشن. از وقتی که پدر شوهر و مادر شوهرشون از بینشون رفته بودن همیشه زن عموم به مادرم می گفت ببین چقدر آدم باید بد باشه که هر موقع از دنیا میره اینقدر اطرافیان ذوق کنن، اینقدر خوشحال بشن. ما نباید از نبودن کسی خوشحال بشیم، ولی چقدر اینا تو این سالها به ما سخت گرفتن و عذابمون دادن که با رفتنشون الان تازه فهمیدیم زندگی یعنی چی. اینا گذشت تا اینکه دیگه داییام یکی یکی از روستا رفتن به شهر تهران و بعد از رفتنشون ما خیلی باهاشون رابطه نداشتیم و رابطه کمی داشتیم. پدرم یکم از اخلاقش کوتاه اومده بود، ولی چون از اول خیلی با هم رابطه نداشتیم الانم همینطور رابطمون کمتر از قبل شده بود. یه موقع‌ها که می اومدن روستایی که به زمیناشون سر بزنن ما می رفتیم و می دیدیمشون، یا اگرم ما وقت نمی کردیم بریم خودشون می اومدن یه سر به مادرم می زدن. ولی دلشون با پدرم صاف نشده بود و ازش کدورت داشتن. اون زمان مادرم هم فوت شده بود و فقط پدر مادرم زنده بود. بگذاریم که مادرم تو این سالها چه سختی‌هایی تو زندگیش کشیده بود. زمانی که دیگه من 14-15 سالم بود تو اون زمان دیگه وضعیت یکم تغییر کرده بود و به این زودی دیگه دختراشونو شوهر نمیدادن. حتی تو روستامونم سن ازدواج دخترها بیشتر شده بود و تو سن 17-18 سالگی ازدواج میکردن. هرچی مادرم به پدرم اصرار میکرد که ما به اندازه زمین داریم که چند تاشو بخوایم بفریشیم و به شهر بریم و اونجا زندگی کنیم، دیگه تو روستا انقدر سختی نکشیم، ولی پدرم قبول نمیکرد و میگفت نه، من اینجا راحت ترم و زندگی تو روستا رو بیشتر دوست دارم. برادر بزرگترم رفت شهر و اونجا برا خودش کار پیدا کرد و بعد از چند سال صاحب خونه شد. بعدم همونجا ازدواج کرد. برادر دومم کنار دست پدرم بود و کمک که به پدرم میکرد و تو کارهای کشاورزی کمک حال پدرم بود. گله داری میکرد و کشاورزی میکرد. من دیگه 18 سالم بود که یه روز پدرم اومد و گفت که از روستای کناری خواستگاری داری. یه پسریه که من چند سال پدرشو میشناسم و پسر خوبیه. این خانواده املاک زیادی تو روستا دارن و وضع مالیشون خیلی خوبه. یکی از داییام وقتی که شنید یواشکی به مادرم گفت من که با شوهرت کاری ندارم، ولی این طایفه‌ای که شوهرت داره ازشون تعریف میکنه من خیلی خوب میشناسمشون. پدرشون که اهل مواد و اعتیاده. من میترسم پسراشم اهل دود باشن. پدرش با شوهرت هم منقلی هم دیگه هستن. اومده گفته که ما مال و املاک داریم که شما رو راضی کنه، ولی تو حواست باشه و قبول نکن. دایی طفلی این حرفا رو به مادرم میزد، ولی نمیدونست که مادرم اجازه نداره رو حرف پدرم حرفی بزنه. بازم مادرم دلش طاقت نیاورد و یه روز به پدرم یه جوری که متوجه نشه این حرفا رو دایی زده گفت من یه چیزایی شنیدم، میگن این مرد اهل مواد و اعتیاد داره.
پدرم نذاش حرف مادرم تموم بشه و سری گفت خب باشه، چه اشکالی داره؟ چه ضرری به کسی میرسونه؟ کلی ملک و املاک داره که اصلا این چیز کشیدن اصلا به اون ضرری نمیرسونه. اصلا ما با هم بساط میکنیم. اتفاقا مرد خیلی خوشمشرب و مهمونداریه. وقتی پدرم این حرفو زد مادرم دیگه چیزی نگفت. این شد که چند روز بعد اون پسر اومد خواستگاری و پدرم هم کلی ذوق کرد و خوشحال بود که منو داره شوهر میده. هر طوری شد باید آخرش گوش به حرف پدرم میدادم و چاره‌ای نداشتم. از اون طرفم سنم دیگه 18 ساله شده بود و دخترای همسن و سالم داشتن یکی یکی ازدواج میکردن. منم بعدم نمی اومد که برم سر خونه و زندگیم و تکلیفم معلوم بشه. خلاصه من با اون آقا نامزد کردم و 1 ماه بعد پدر شوهر و مادر شوهرم پیغام دادن که ما میخوایم عروسمون رو ببریم. پدرم که میخواست از اونا کم نیاره گفت چون خودشون از پولدارای روستا هستن یه جایزه خیلی خوب باید برام بگیرن. پدر شوهرم هم گفت ما یه خونه خیلی بزرگ داریم که یه قسمتشو دادم به پسرم که اونجا زندگی میکنه. چند روز قبل از عروسیم قرار شد که جهیزیه‌مو ببریم اون خونه و بچینیم. وقتی که جهیزیه‌مو بردم دیدم یه حیاط خیلی بزرگه که یه طرفش طویله گوسفنداشون بود. روبروش 2 تا اتاق بود و یه آشپزخونه که قرار بود ما بریم و اونجا زندگی کنیم. اون زمان خیلی از پسرای روستا وقتی که ازدواج میکردن از روستا میرفتن به شهر. ولی هر موقع که من با شوهرم حرف میزدم که راضیش کنم بریم شهر میگفت من پایبند به زندگی تو روستا هستم و باید در کنار پدرم باشم. هیچ مدل پدرم رو تنها نمیذارم. همیشه هم میگفت ببین این قصد و نیت منه. یه موقع بعد از پاگیر شدنت نیای سر ناسازگاری رو برداری که بریم شهر. شوهرم این حرفا رو میزد در صورتی که 5 تا برادر بودن که 3 تاشون رفته بودن شهر و فقط شوهر من مونده بود و یکی از برادراش که از خودش کوچیک‌تر بود. خلاصه هر طوری بود یه عروسی برا من گرفتن و من رفتم سر خونه و زندگیم. شوهرم اخلاق خوبی داشت. مرد بدی نبود. ولی یکم که از زندگیمون گذشت کم کم یه چیزایی ازش فهمیدم. چون یه موقع ها اخلاقش خیلی بد میشد و هیچ مدل نمیشد باهاش کنار بیایی. اینجور وقتا فوری از اتاقمون میرفتم بیرون و میرفتم سمت اتاق مادرشینا. مادری زن خوبی بود و اصلا کار به کار زندگی ما نداشت. یه موقع ها خودم دلم میخواست که کمکش کنم. میرفتم تو اتاقش و بهش میگفتم مادر جون کاری چیزی داری براتون انجام بدم؟ گاهی میدیدم داره گاوا رو میدوشه. سری میرفتم و کمکش میکردم. یه موقع ها با هم ماست میبستیم. خلاصه هر کاری داشت براش میکردم و برمیگشتم تو اتاقمون. شوهرم یه اخلاق بدی که داشت یه موقع ها شکاک میشد. یه موقع ها به هم زور میگفت. بد اخلاقی میکرد. چند ماهی که گذشت فهمیدم که همسرم هم مثل پدرم و پدرش داره از مواد استفاده میکنه. هر روز میره پای منقل پدرش و برادرش و پدر خودم و باهاشون اعتیاد پیدا کرده. هر موقع که زمان مصرفش میشد یا دیر میشد اعصابش به هم میریخت. اینطوری تغییر میکرد و حالش به هم میریخت. روزی که فهمیدم خیلی ناراحت شدم. با ناراحتی بهش گفتم چرا این کارا رو میکنی؟ کلی گریه کردم. کلی التماسش کردم که دیگه این کار رو نکنه. اونم میگفت من فقط تفننی گهگاهی مصرف میکنم و بعدم پدرتو در جریان بود. تازه پدرت خودش هم همین کار رو میکنه. من دارم استفاده میکنم و پدرتم با من استفاده میکنه. تازه من فکر کردم پدرت جریان رو بهت گفته و تو میدونی. بعدم حالا انقدر بزرگش کردی چیز مهمی نیست. خیلی ها دارن استفاده میکنن. گفتم ببین خب یه موقع که دیر و زود میشه چقدر اخلاق و رفتارت بد میشه و من نمیتونم باهات کنار بیام. گفت نه بابا
به خاطر این نیست که خب هر مردی یه موقع‌هایی حوصله نداره یا خسته است، اصلا به این ربطی نداره. این کار برای شوهرم خیلی عادی و پیش پا افتاده شده بود، ولی من از این بابت خیلی ناراحت و نگران بودم و یاد حرف دایی افتادم. متاسفانه اون زمان باردار شده بودم. یه چند وقتی که از این قضیه با خبر شده بودم، چند روز بعد رفتم خونه مادرم. یه چند روزی رو به خاطر بارداریم و حال بدم اونجا موندم. یه روز به مادرم گفتم مامان یادته اون روز دایی جونی حرفا رو زد؟ گفت چی؟ گفتم دایی گفت شاید کنار پدرش مصرف کننده شده باشه. حالا فهمیدم که دایی درست گفته بود. شوهر منم مصرف میکنه. مامان من خیلی بدم میاد، ولی هر موقع که باهاش بحث میکنم میگه پدرت دیده بود و میخواست که به من دختر نده. میخواستید همون موقع فکراتونو بکنید. مادرم طفلی وقتی حال منو دید که چقدر ناراحتم خیلی غصه‌مو خورد، ولی از اونجایی که جرئت نداشت رو حرف پدرم حرف بزنه گفت عیبی نداره مادر، غصه نخور، حالا کاریه که شده. پدرت اصرار داشت، ما که نمیدونستیم رو حرفش حرفی بزنیم. بعدم پدرم که شب اومد به پدرم گفت که دیدم خیلی راحت. پدرم گفت چه اشکالی داره مگه؟ اینا انقدر مال و ثروت دارن که تا 77 پشتشون بخورن و سر منقل بشینن پولاشون تموم نمیشه. با تعجب گفتم آخه بابا یعنی چی؟ مگه همه چی پوله؟ شوهر من هر موقع زمانش دیر و زود میشه کلاً تغییر میکنه. پدرم گفت نه بابا تو حساس شدی، خب مرد دیگه، فکر و خیال و مشکلات بهش فشار میاره. من که دیدم بابام اصلا زیر بار نمیره دیگه حرفی نزدم و اون شب گذشت. اون زمان طوری شده بود که دائم تو زندگیم افسرده شده بودم. نه محبتی، نه دلگرمی. هر روز ازش کتک میخوردم و روز به روز اخلاقش بدتر میشد. بعد از اینم که فهمید من فهمیدم و سر از کارش در آوردم، دیگه خیلی راحت بساطشو تو همون وسط اتاق پهن میکرد و کی تا کی مواد مصرف میکرد. من دیگه 6 ماهم شده بود. یه روز با هم دعوامون شد. اون روز تازه پله ها رو جارو زده بودم و جارو و خاکندازم هنوز روی پله ها بود. سری رفت خاکنداز و برداشت و با خاکنداز افتاد دنبالم. از ترس اینکه با خاکنداز تو کمرم نزنه سری رفتم سمت ساختمون مادر شینا که تا اومدم از پله ها برم پایین پام پیش خورد و از پله ها پرت شدم. خودم چیزیم نشد، فقط یکم بدنم کوفته شده بود، ولی بچم طفلی از بین رفت. من که حسابی از دستش بریده بودم رفتم چادر مادر شوهرم که روی بند لباس توی حیاط بود و انداختم رو سرم و رفتم به سمت خونه پدرم. چند روزی خونه پدرم موندم تا اینکه با وساطت و پادرمیون برادر شوهرم دوباره برگشتم سر خونه و زندگی. ولی خودم خوب میدونستم اشتباه کردم برگشتم. این شوهر برا من شوهر بشو نیست، چون دیگه سر کار که نمیرفت، کمک پدرشم دیگه نمیکرد که اونام حتی صداشون دیگه در اومده بود. پدر و برادرش که خودشونم باهاش مصرف میکردن بهش ایراد میگرفتن که تو خیلی دیگه داری زیاده روی میکنی، اینطوری پیش بره تا 2-3 سال دیگه اصلا نمیتونی زندگی عادی داشته باشی و خودتو نابود میکنی. ولی شوهر من فقط افکار خودش براش مهم بود و اصلا گوش به حرفای بقیه نمیداد. شب و روز فقط نشسته بود تو خونه و مشغول مصرف کردن بود. دیگه کم کم انقدر به مواد وابسته شده بود که دیگه نه زن میخواست و نه زندگی. یه روز خودش رفته بود و به پدرم گفته بود من حاضرم مهریه دخترتو تموم و کمال بدم، فقط بیاین دخترتون رو ببرین، من حوصله زنداری ندارم. پدرم هم بهش گفته بود چی میگی پسر؟ مگه خاله بازیه که یه روز بیایی اسم رو دختر مردم بذاری و با خودت ببریش، یه روز نخواهیش و بیایی پس بدی؟ حالام لازم نکرده، زن گرفتی هر طوری میتونی باید باهاش سر کنی.
شوهرم هم که دیده بود هیچ مدل نمیتونه پدرم رو راضی کنه که منو برگردونه، تصمیم گرفته بود که هر طوری میتونه و هر کاری از دستش میاد انجام بده که خودم خسته بشم و طلاقم رو بگیرم. روزی چند بار به بهونه‌های مختلف و بیخود منو میگرفت به باد کتک. منم که میدیدم چاره ای ندارم و کاری از دستم بر نمیاد، مهمتر از همم ما تو روستا زندگی میکردیم و اگر هر دختری به هر دلیلی برمیگشت کلی براش حرف و حدیث در می آوردن، زندگیمو ادامه میدادم. پیش خودم فکر میکردم اگر برگردم چقدر مادرم قصه میخوره، چقدر برا پدرم بد میشه. به خاطر همین میسوختم و میساختم. من نمیدونم چرا، با اینکه پدرم خیلی بد اخلاق بود و با مادرم هم بد رفتاری میکرد، دل خوشی ازش نداشتم، ولی خیلی دوستش داشتم. اصلا دلم نمیخواست از دستم ناراحت بشه و طاقت نداشتم ناراحتیشو ببینم. یه بار خودش اومد خونمون و دید چقدر حالم بده و شوهرم هم تو اتاق بغل بساطشو پهن کرده و داره مصرف میکنه، اصلا هم به من اهمیتی نمیده. دلش به حالم سوخت. بعد راضی شد که منو برگردونه پیش خودشون. صدام کرد و گفت اگه دفعه بعد دعواتون شد و بهت گفت برو خونه پدرت یا خواست کتکت بزنه، دیگه نمون، پاشو بیا خونه خودمون و طلاقتو ازش بگیر. من راضی نیستم تو انقدر بدبختی بکشی. این شد که من بعد از حرفای پدرم وقتی که دیدم این مرد فایده‌ای نداره تصمیم گرفتم که جدا بشم. بعدم ازش جدا شدم و برگشتم خونه پدرم. با اینکه به پدرم گفته بود مهریه‌شو تموم و کمال میدم، ولی بعدها که پدرمو باهاش صحبت کرد و گفت مهریه رو بده، متوجه شدیم که پدرمو گول زده و از مهریه هم خبری نیست. هر طوری بود با کلی بحث و جدل تونستم یه مقدار خیلی کمی از مهریه‌مو گرفتم و ازش جدا شدم. زمانی که من تو اون محیط روستامون جدا شده بودم خیلی حالم بد بود. روستامون خیلی کوچیک بود و هر کسی پشت سرم یه حرفی میزد. یه سریا میگفتن پدرش به خاطر اینکه خودش از مال و ثروت اینا استفاده کنه و هم منقلی برا خودش پیدا کنه، دخترشو حروم کرده و داده به این خانواده که بند و بساط خودش به راه باشه، وگرنه کی میاد دختر جوونشو بده به یه مرد معتاد. یه سریام میگفتن از نونخور اضافه سیر شده بودن و نمیتونستن خرج و مخارجشو بدن. اون زمان هر کی یه حرفی میزد و من و خانوادم کلافه شده بودیم، ولی خب چاره ای نداشتم. یه موقع با خودم میگفتم کاش میشد چند وقتی برم خونه داییام و چند وقتی باهاشون زندگی کنم، بلکه دری به تخت خورد و تو شهر یه پسری پیدا شد و من تونستم که باهاش ازدواج کنم. اینطوری هم از روستا میرم شهر، هم از شر حرفای اینا راحت میشم. ولی از اون طرف چون ما با دایی‌ها رفت و آمد چندانی نداشتیم، پدرم هم اجازه نمیداد که برم خونشون بمونم. یادمه یه روز که عروسی پسر داییم بود، هرچی مادرم به پدرم التماس کرد که بریم عروسی، پدرم قبول نکرد بیاد. حتی من و مادرم هم نتونستیم بریم. نه خودش اومد نه به ما اجازه داد که بریم. خلاصه هر طوری بود 1 سال با همه سختیاش گذشت. مردم روستای ما یه فرهنگ بدی که تو اون زمان داشتن به زن مطلقه خیلی نگاههای بدی میکردن. به خاطر همین من از پدرم جرئت نمیکردم که از خونه برم بیرون. فقط تو خونه بودم و تو کارا به مادرم کمک میکردم. گاهی هم فصل چیدن میوه ها که میشد پدرم خودش منو با خودش میبرد. از خونه با هم تموم میکرد که باید یه لباس خیلی آزاد بپوشم و رو سریم هم حسابی رو سرم محکم ببندم که حتی موهامم بیرون نیاد. همیشه میگفت اگر میخوای با من بیای بیرون، چون وضعیت تو با بقیه زنا فرق میکنه و متعلقه ای، باید خیلی مواظب برخورد و حرف زدنت باشی. از طرفی هم
زنای جوان روستا خیلی ناراحت شده بودن و هر جا که من بودم یه جورایی شوهراشون رو ازم دور میکردن و من حق نداشتم حتی با آقایون سلام علیک کنم. پشت سرم میگفتن شاید مردا ببیننش و چون جوون و متعلق است هوایی بشن و بخوان باهاش ازدواج کنن. چون تو روستای ما هنوز این عادتی که سبک مردای قدیم بود و هر کسی مال و اموالی داشت و دستش به دهنش میرسید میتونست چند تا زن بگیره. به خاطر همین یه جورایی به زنای روستا حق میدادم که دست و دلشون بلرزه که حتی خودشونم با هم حرف بزنن یا بیان خونمون. نزدیک خونمون یه مغازه بقالی بود که یه خانم و آقای اونجا فروشنده بودن که ما هرچی مایحتاج خونمون بود و میرفتیم ازشون تهیه میکردیم. یه روز که مادرم رفته بود خرید کنه، اون خانم برگشته بود و به مادرم گفته بود که این دفعه دخترتو نفرست مغازه ما، چون هر موقع دخترت میاد خرید کنه پسرم و عروسم با هم دعواشون میشه. عروسم فکر میکنه که چون پسرم جوونه و دختر شما متعلق است شاید اتفاق بدی بیفته. به خاطر همین هر موقع که دخترت میاد خرید کنه اوقاتشون تلخ میشه و با پسرم بدرفتاری میکنه. مادرم هم چیزی نمیگه و میاد خونه، ولی به قدری حالش بد بود و ناراحت شده بود که تا چند روز میگفت خدا برای هیچ خانواده‌ای نخواد که دخترش بره و دوباره برگرده. سرکوبی بدتر از این نیست برای خانواده. خلاصه اون روزا خیلی افسرده شده بودم و برام سخت شده بود. چند ماهی که گذشت انگار راه مادرم گرفته باشه، یه روز یکی از همسایه هامون اومد و گفت من یه خانواده رو میشناسم از یکی از شهرستاناست که پسرشون میخواست ازدواج کنه ولی سنش بالاست، تا حالا ازدواج نکرده، ولی خب حالا تصمیم گرفته که ازدواج کنه. منم یاد دختر شما افتادم و شماره بهشون معرفی کردم. روستای ما نزدیک شهر تهران و تو شمال بود، ولی اون شهرستانی که اون روز همسایه‌مون میگفت یکی از شهرستانهای جنوبی کشور بود. من که خیلی ذوق کرده بودم که بالاخره خانواده‌ام از شر سرکوبای هم محله‌ایامون راحت میشن و خودم هم از روستا میرم، قبول کردم. پدرم هم که طفلی چون خودش با تصمیم اشتباهش باعث این همه خفت و سرکوب من شده بود، یه جورایی زندگیمو خراب کرده بود، اون روز حرفی نزد و همیشه عذاب وجدان اینو داشت که منو زندگیمو تباه کرده. همسایمون وقتی که دید ما حرفی نداریم و راضی هستیم رفت و خبرشون کرد که بیان خواستگاری. چند روزی که گذشت یه روز اون آقا به همراه مادرش اومد. مادرش گفت من 5 تا دختر و 3 تا پسر دارم. پسرام ازدواج کردن، ولی این پسرم با اینکه برادر کوچیکترش هم ازدواج کرده ولی این تا این سن شده نخواسته ازدواج کنه، ولی الان که 39 سالش شده تصمیم گرفته که ازدواج کنه. حالا که شما رو به همون معرفی کردن. بعدم یکم از شرایطشون گفت که ما دخترتون رو میبریم شهرستان خودمون. ما یه خونه ای داریم که 2 طبقه است و این پسرمون چند سالی که تو یکی از اون طبقات زندگی میکنه. پدر و مادر من بدون اینکه برن و تحقیق کنن یا حتی با کسی مشورت کنن فقط رو حرف اون همسایمون که روز اول گفت اونایی که از فامیلای دورمون هستن و خانواده خوبی هستن قبول کردن و تمام مراسمی که باید انجام میشد و خیلی سریع انجام دادن. ما در عرض 2 هفته با هم عقد کردیم. برادر بزرگم مخالف عقدمون بود. میگفت یکم زمان بدید، یکم برید شهرستانشون و همدیگر رو بشناسید، بعد هر کاری خواستین بکنین. آخه ندیده و نشناخته چطور جرأت میکنین دخترتون رو بدین به یه 7 پشت غریبه که اونم ببره یه شهرستان دور افتاده؟ ولی پدرم به حرفاش اهمیتی نداد و گفت من با پسر صحبت کردم، پسر خوبیه. ولی برادرم میگفت تو این چند روز من متوجه شدم که باید خسیس باشه،
چون این چند باری که برای خواستگاری و مهر برون اومدن حتی یه جعبه شیرینی یا یه شاخه گل نگرفتن بیارن. اونم از مهریه‌ای که بریدن که چقدر ناچیزه. آخه این چه مدل خواستگاریه؟ پدرم سری گفت یادت رفته که دختر ما مطلقه است، ولی پسر اونا هنوز ازدواجم نکرده. تازه ما خیلی هم باید ممنونشون باشیم که اومدن خواستگاری دختر مطلقه ما. برادرم هم میگفت خب سن خواهر من چقدره، سن اون آقا چقدره. ولی پدر من زمانی که تصمیمی میگرفت هیچ کس جرئت نداشت رو حرفش حرفی بزنه. خلاصه بعد از همه این بکش پسکش ها، بعد 2 هفته یه روزی آقا آوردن و تو خونمون تو همون روستا من به عقد اون آقا در اومدم. این آقا که آقای کریم هستن همون شب با پدر و مادرش برگشت شهرستان خودشون و قرار شد 1 ماه دیگه بیان که منو با خودشون ببرن. از همون اولم شرط کردن که ما اصلا جشن براشون نمیگیریم و پسرمون هیچ علاقه‌ای به گرفتن جشن نداره. برادرم که فهمید اینا حتی نمیخوان برام یه جشن کوچیک بگیرن، دوباره اومد و به پدرم گفت ببین عجله کردی، اینا نمیخوان حتی یه جشن برای پسرشون بگیرن. ولی هر موقع برادرم ایرادی ازشون میگرفت پدرم سری میگفت دختر ما شوهر داشته، تازه یه بارم باردار شده و بچهش از بین رفته. حالا دیگه به جای اینکه اونا از ما ایراد بگیرن شما دارید از اونا و از این کارهای پیش پا افتاده ایراد بگیرید. یه جورایی پدرم دوباره رفت و برام جهیزیه اونم لبخندی زد من و جهیزیه قبلی آورده بودم. ولی خب یه مقداری از وسایلم کهنه شده بود که مادرم خودش ازشون استفاده میکرد. فقط فرش و اجاق گازم خوب بود که اونا رو برداشتم و یه مقدارم ظرف و ظروف برام خریدن که اینا رو برداشتم و رفتم. تقریبا یه هفته به اون روزی که قرار بود بیان دنبالم و منو ببرن ما خودمون وسایل رو برداشتیم و با برادر کوچکترم رفتیم اونجا برای چیدن اسباب و اساسیه. برادرم یه ماشین گرفت و ما همه وسایل رو چیدیم که ببریم. ببین کریم جان، اون روز برادرم میگفت ببین واقعا برادر بزرگمون راست میگه که اینا خسیسن، درست نکردن یه ماشین بفرستن که جهیزیه تو رو ببرن. آخه درسته که ما خودمون ماشین بگیریم، گفتن نمیشه که اونا باید ماشین بگیرن و جهیزیه عروسشون رو ببرن. من بهش گفتم والا نمیتونم، من فقط دلم میخواست از دوستا بیام بیرون، عیبی نداره، گفتم اینا همه میگذره. تو چرا با من اینطور برخورد میکنی؟ بعد از کلی سختی به شهرستانشون رسیدیم. من باهات حرف میزنم مادرش یکم از همون پذیرایی کرد و برادرم هم 2 کارگر گرفته بود و اسباب اساسیه رو بردن بالا و همینطور که مشغول بودن و داشتن اساسا رو میبردن کریم شوهر من از سر کار اومد یه سلام علیک خیلی معمولی با هم کرد و به برادرم هم گفت دست شما درد نکنه. خب من اصلا عادت ندارم رو تخت بخوابم، به اساسا نگاه کنه خوابم نمیبره یا سرشو بگیره و کمکشون باشه. پس من چی کار کنم؟ برم خودم تنها رو تخت بخوابم؟ رو حسابش باید یه همراهی میکرد. برو فقط معذرت خواهی کرد از اونو رفت تو آشپزخونه ناهارشو خورد و بعدم رفت تو اتاقشو خوابید. 1 ساعتی که گذشت از خواب بلند شد و بعدم گفت من دارم دوباره میرم سر کار. من که دیگه از اخلاقش خسته شده بودم. روز سوم بهش برادرم اون شب همونجا موند. میای با هم شب که شد مادر شوهرم شام درست کرد و به من و برادرم گفت بیاید پایین، اسباب اساسیت رو نمیخواد دست بزنی فعلا، مادرم هم امروز بیایید پیش ما تا بعد نمیشد که همه چی بده. فقط پدر شوهرم با همون صحبت میکرد و شوخی میکرد و میخندید. مادر شوهرم از همه دری حرف میزد، حتی یکی از خواهرایی که من تا اون روز ندیده بودمشون با شوهرشون بچه‌هاش اومده بود که منو ببینه. من باید حقوقمو بگیرم. اونا صحبت میکردن و فقط تنها کسی که هیچ اهمیتی بهمون نمیداد تو این یه هفته من مونده بودم که چی درست کنم. من تعجب میکردم چاره‌ای نداشتم با همون مواد غذایی که داشتم مگه خودش نیومده خواستگاری. گهگاهی هم یاد شوهر اولم
پولی که می‌افتادم. پدرم تو جیبم گذاشته درسته بود بعداً اخلاقش میرفتم بد شده خرید بود. سیب ولی زمینی، اوایل پیاز، تخم ازدواجمون مرغ، هر یکم زمانی مواد میومد اینطوری خونمون میخریدم. برام هدیه بالاخره این می‌آورد. یه هفته رو یه به هر لبخندی بهم بدبختی می‌زد. بود ولی این گذروندم. آقا انگار ولی نه انگار. همونطور که براتون اصلا گفتم مدل تمام برخوردش به شب‌ها شوهر میرفت تو نمی‌خورد. سالن و انگار دوشکشو یه مرد مینداخت و غریبه تنهایی همسایه میخوابید. بود. میگفت به من دوست هر حال ندارم گذشت. کنارم کسی بخوابه. من آخر شب اصلا که شد خوشم به نمیاد مادر کسی بهم شوهرم نزدیک گفتم باشه و من صدای میرم طبقه نفس بالا تو کشیدنشو رخت خواب بشنوم. خودم و حالا تو این رخت خواب موضوع خودم موضوعی میخوابم. نبود که من اونم بتونم در چیزی موردش با من و خانوادم برادرم یا حتی رفتیم با بالا و مادرش حرف خوابیدیم. بزنم. اون به شب هیچ کس چیزی بازم بی‌محلی نمیگفتم. کرد. ولی یه همون روز پایین پیش به پدر خودش و گفتم مادرش ببین خوابید. کریم تو باز اگه اینو من ازدواج گذاشتم پای کردی خجالتش باید قانون پیش ازدواج رو خودم بدونی. گفتم من این شاید همه تا راه به حالا خاطر ازدواج تو نکرده به و با امید خانمی زندگی رابطه مشترک نداشته. اومدم. خیلی یه آرزوم اینه که خجالتیه. زودتر بچه دار فردای بشم. اون روز ولی خب داشتم آخه با این برادرم چه حرف زندگی می‌زدم که تو برام که دیگه درست برگردیم کردی. روستامون. تو مثل غریبه ها با مادر هم شوهرم که برخورد شنید می‌کنی. اومد وقتی جلو که و این گفت حرفا رو دختر زدم تو گفت آخه کجا ببین میخوای بری؟ همینه که هست. حالا که این من همه راه اخلاقم اومدی اینطوریه. میخوای مادرم اینو برگردی میدونستن. دوباره ما هفته گفتم دیگه آخه بیایم میدونستم دنبالت. چرا به من عروسی چیزی و نگفتن؟ مراسمی هم که گفت من نداری. نمیدونم دیگه. بذار برو از برادرت خودشون بره بپرس. تو همینجا حدود بمون 3 دیگه. هفته تو که از از کرده رفتنم به پسر خونه منی. کریم گذشته من بود. حرفی به مادر خسته شده شوهرم بودم. نزدم. دیدم اصلا اومدم و انگار جریان نه رو به انگار. برادرم حالا غیر از گفتم. این که جای برادرم خوابشو هم گفت ازم جدا والا کرده من نمیدونم. نه حرف خودت میزنه میدونی. باهام نه من کاری که به از رسم کارم و داره. رسوم خبری من ندارم. دارم تنهایی دق میکنم اونجا. نمیدونم رسم اون و شهر رسوم چیه. قریب نه جایی گفتم رو خب بلد راست بودم میگه. نه آخه کسی من رو برگردم میشناختم. روستا که چیکار. همینطور باید صبح تا شب البته اون اون موقع پایین متوجه میموندم اشتباه هم تا نبودم. تنها تا ولی بعدها آیا فهمیدم میومد یک که این چیزی تصمیمم میخورد یا اشتباه نه بود و که این من آقا باید احترام همیشه خودم با رو هم میگرفتم بدرفتاری هم دستم و میکرد. ارزش یه خودم روز که اونقدر خیلی از پایین دستش نمی خسته آوردم. شده بودم ولی دلمو اشتباه زدم به کردم و دریا به و برادرم رفتم گفتم پیش مادر تو شوهرم. برو به گفتم مامانینا خانم جون سلام برسون من و میخوام بگو در مورد یه مادر موضوعی شوهرم باهاتون راست میگه. صحبت کنم. من این راه گفت دور رو چیه؟ بیام چیزی دوباره شده دخترم؟ برگردم. آخه گفتم چه مادر کاریه؟ جون کریم کس دیگه برادرم ای رو دوست تفلکی داشته سن و گفت سالی نه. نداشت و پسر نمیدونست چه من اصلا تصمیمی اهل این بگیره. حرفا نیست. گفت باشه گفتم من دوست حرفی داشته ندارم. ازدواج کنه بعدم یا تنهایی نه یا برگشت اینکه به شما روستامون. به اجبار من آوردینش دیگه از اون خونه روز ما. زندگیم دیدم بدون یکم هیچ به هم مراسمی افتاد و شروع گفت شده بود. اجبار که اون نه روز وقتی ولی چند برادرم سال رفت بود من که ما رفتم تو می‌خواستیم خونم و کریم وسایلم رو ازدواج باز کنه. کردم ولی که قبول یکی از نمی‌کرد خواهر و میگفت شوهرامم من اومد ازدواج کمکم. نمی‌کنم. ظرفا ولی رو وقتی که چیدیم و دید یکم خیلی آشپزخونه رو همگی داریم مرتب استارش کردیم. می‌کنیم مواد قبول غذایی کرد. رو که مادرم اینطوری داده بود شد و که ما وسایل اومدیم خوش بود خونه چیدم تو شما و تو رو کابینت. براش خواستگاری ولی چون کردیم راهمون که دور بود آبرومون بیشتر از مادرم این تو یخچالمو پر فک و نکرده فامیل بود و نره. چیزی برا درست کردن غذا نداشتم. گفتم راستش والا خانم اینقدر جون شوهرم بد راستش اخلاق و بدخلق بی‌ادبیه. بود که ولی از اونم فقط بود منظورم نمیدیدم که بهش اینه که بگم یعنی یکم بریم خرید چی کنیم. بگم یه چیزی زبونم بخریم بند بذاریم اومده تو بود. یخچال. اصلا نمیتونستم هر باید طوری چی بود بگم روز اول بهش تصمیم گفتم گرفتم خانم عدس جون پلو درست کنم. منظورم اینه که عدسا اصلا رو با من خیس کردم. همخواب نمیشه. برنج رو خیس منظورم کردم و اینه گفتم که تازه اصلا و هیچ شوهرم توجهی بیاد به من نداره. غذامو درست انگار میکنم من و اومدم بعدم توی رفتم یکم به خوابگاه. خودم باید رسیدم. فقط یه غذایی خیلی درست خوشحال کنم بودم که بخوریم و زندگی بخوابیم. جدیدم رو شروع دوباره کردم. فرداش میذاره ظهر و شد و میره. کریم اومد. اصلا این زنگ چند پایین هفته رو زد و خسته شدم از مستقیم رفت دستش. پایین خونه یه مادرش زندگی اینا. بی معنی برام خیلی درست کرده تعجب و کردم. من دارم در رفتم کنار تو راه پسر پله ها شما نگاه عذاب کردم میکشم. که ببینم مادر شوهر شوهرم منه گفت یا فعلا اشتباه ناراحت کردم. نباش برو که خونه. دیدم آره ظهر خودشه که بیاد من کفشاش باهاش اونجاست و صحبت رفته میکنم. تو. ظهر شد همینطور و تو کریم پله ها اومد مونده خونه. بودم که چیکار کنم. مادرش و خواهرش برم بهش کلی بگم باهاش چرا صحبت نیومدی کردن. بالا فقط یا چیزی کریم نگم و بهشون ببینم میگفت خودش من که چیکار بهتون میکنه. گفتم زن نمیخوام. پیش خودم مونده من که بودم بهتون میگفتم آخه که این مرد نمیتونم چرا با اینطوری کسی زندگی میکنه؟ کنم. همینطور شماها تو این فکر اصرار بودم کردید. که یه خودم ربعی هم وقتی گذشته دیدم هیچ کریم مدل با مادرش حریفتون اومد بالا. نمیشم. فکر کردم مادرش اگر گفت ازدواج ببین کنم عروس شاید اون پسر موقع من راغب اینقدر بشم به به من زندگی. وابسته است و ولی به دیدم من نه. عادت داره من اصلا که هر روز نفسم وقتی میگیره که میاد کنارم خونه
برسی بخوابه. باید تو حالم مسیرش یه سری به من بزنه هر و کاری خودتون یکم میخواید پیشم بکنید، بمونه و بعد بکنید. بره بالا. وقتی کریم الان خیلی که واضح ناهارش هم حرفاشو پیش من زد، خورد، پدر و مادرش بهش از گفتم دستش خیلی پسر ناراحت شدن آخه چرا که آخه نرفتی این چه بالا؟ اخلاقیه که تو زن داری. طفلی از یکی از ظهر از صبح اقوامشون که اومده منتظره بود و باهاش حرف داره برات بزنه که کلی شاید غذا درست بتونه رازیش میکنه. کنه، از اون حرفاش روز خیلی خیلی ناراحت شد و شدم. گفت
این آقا رو مادر باید شوهرم ببرید دکتر و با مثل یه دکتر بچه صحبت مدرسه‌ای کنید. که اولیاءشون کریم بیماره و با میارن حرف درست میذارنشون نمیشه مدرسه و میرن. فایده ای نداره. پسرش آورد پایین من که گذاشت و دیگه رفت. حسابی ناامید شده بودم و میدیدم این زندگی به دردم نمیخوره. دلم حسابی شکسته بود. فکر میکردم که از پدر و مادرم که دور شدم، اینجام که یه زندگی بی‌معنی دارم. حالا باید چیکار کنم؟ روم نمیشه که حتی مشکلمو به خانواده‌ام بگم. یه موقعی که تلفنی با مادرم صحبت میکردم، تا اون زمان بهش نگفته بودم که تو زندگیم چه اتفاقی داره میافته، ولی دیگه خسته شدم. اون روز زنگ زدم به مامانم و گفتم من میخوام وسایلم رو جمع کنم و برگردم. مادرم طفلی پشت تلفن انقدر حالش بد شد و گفت چی شده دوباره؟ اینم تریاکیه؟ گفتم نه مامان، تریاکی نیست، ولی یه جورایی بدتره. اخلاقشو برا مامانم تعریف کردم. گفتم این اخلاقا رو داره. کریم اصلا بیماره. خودشم میگه من اصلا زن و زندگی نمیخواستم. مادرش اینا میدونستن و انگار که من یه موش آزمایشگاهی بودم و منو آورده بودن اینجا اسیر کرده بودن که ببینن با اومدن من حال پسرشون خوب میشه یا نه. خلاصه اون روز همه ی حرفای دلمو به مادرم زدم و دیگه همه فهمیدن که مشکلم چیه. بعدم رفتم دادگاه و ازش شکایت کردم. دادگاه هم حق رو به من داد و مهریه‌ام باید تموم و کمال میدادن، ولی خب مهریه‌ام انقدر کم بود که چیزی دست منو نمیگرفت. اون روز اصلا به این فکر نبودم و حرفی در موردش نزده بودم که اینام خودشون مهریه خیلی کمی رو برام در نظر گرفته بودن، چون خودشون میدونستن پسرشون چه عیب و ایرادی داره، احتمال میدادن که چنین اتفاقی بیفته. من رفتم و به مادر شوهرم گفتم شما خانم خوبی هستی، خیلی خوبی در حق من کردین، ولی من ازتون نمیگذرم. من برای بار دوم شکست خوردم به خاطر پسر شما. اونم شما میدونستین که پسرتون چه ایرادی داره. مادر شوهرم همه رو انکار کرد که ما نمیدونستیم. به ما گفته بودن که اگه یه زن بیاد تو زندگیش حالش خوب میشه. ما نمیدونستیم که اینجوری میشه. خلاصه این شد که برادرم تفلک بعد از 7 ماه زندگی بی‌معنی من دوباره اومد و همه اسباب و اساسیه رو جمع کردیم و من دوباره جدا شدم و برگشتم خونه پدرم تو روستا. اون زمان بود که پدرم به خاطر ناراحتی و گرفتاری من قلبش مشکل پیدا کرد. دائم بیمارستان بستری بود و حالش خوب نبود. یه بارم سکته کرد. مادرم هم حالش خیلی بهتر از پدرم نبود. اونم دائم دارو مصرف میکرد. پدرم که دیگه سکته کرده بود و مصرف موادش هم بالا رفته بود. بعد از چند ماه بازم سکته کرد و از دنیا رفت. من موندم و مادرم و 2 برادرام. بعد از فوت پدرم به مادرم گفتم دیگه تو این روستا نمونیم. من دیگه حوصله این آدما رو ندارم. بیا بریم یه گوشه شهر برا خودمون راحت و بی دغدغه زندگی کنیم. اونم قبول کرد و اسباب اساسیمون رو جمع کردیم و رفتیم به یکی از شهرهای نزدیک تهران. با زمینی که تو روستا داشتیم و فروخته بودیم یه خونه خیلی کوچیک و جمع و جور که یه واحد آپارتمان بود خریدیم. برادر بزرگم که خودشم متأهل بود خونه و زندگیش جدا بود. من و برادر و مادرم تو اون آپارتمان نقلی شروع کردیم به زندگی کردن. ما 2 تا زمینم داشتیم که چون که خداش خوب نبود و خیلی مرغوب نبود که خودش افتاد تو این راه، به خاطر همین کشید چاره‌ای نداشتیم و دیگه من شده بودم برای خرج و مخارج خودم من کار می‌کردم و می‌رفتم خونه و برادرم کنار من و مادرم بود و از خرجی من استفاده می‌کرد و یکم که گذشت مسئولیتم زیادتر شده بود و واقعا خسته شده بودم. کنار پدرم هرچی کار میکردم باید خرج خورد و خوراکمون میکردم. خیلی برای چیزی میمون برام کار کنه که خودم لااقل بتونم یه لباس یا چیزی برای خودم بخرم. به هر حال چیزی میمون که دلش بود و دلش میخواست که باهاش ازدواج کنه. که همکارام با هم میرفتن مسافرت، من نمیتونستم باهاشون برم. زندگیش خیلی هم پولشو نداشتم، چون هم بهم سخت کار کردن که تو
تو متعلقه و دوباره ازدواج کردی و نباید این کارا رو انجام بدی. فصل چیدن میوه خیلی زندگی سختی داشتم، محصولاتو میچید ولی به خاطر مادرم ولی حالا که آسایش داشته باشه و بیشتر از این قصه نخوره باید میرفت با برادرام کلکل نمی‌کردم و همه مشکلات و ناراحتیامو میریختم توی خودم تا نصف شب تا بیدار اینکه بود یه و روز مواد مصرف یکی از میکرد. همکارام بعدم گفت میخوابید ما یه فامیلی داریم که از خانومش جدا شده، که از خواب یه بیدار دختر میشد 8-9 ساله داره که خانومش با خودش برده و حالا میخواد دوباره ازدواج کنه. ازش شاکی بود میخواد ازدواج کنه و بره نمی‌کنه. تهران زندگی باید کنه. برا من عروسی یه روز بگیره که و با اون آقا منو قرار ببره سر گذاشت خونه و که بیاد و زندگی من و خودمون. همدیگر رو ببینیم. من جلوفک و وقتی که فامیل اون آقا رو دیدم و قیافه بدی خانواده‌ام بازی حتی میکنه. قوارشم بد نبود. من یه مدت من که که گشتم حسابی از این بالاخره وضعیتم یه کاری خسته پیدا شده شده بودم. بودم رفتم توی سریع مرکزی قبول و کردم. شروع به کار قبول کردم. کردم و خیلی اون زود مرکز باهاش کلینیک ازدواج بود. کردم. یه محیط خیلی اینجا خوب شاید و آروم. دوستان کانال برادر قضاوتم بزرگم کنن که من اول هر اومد کسی محیط که از کارم راه و دید میومد و سری نظارت قبول خودش میکردم و اجازه باهاش داشتم ازدواج که میکردم. برم و مشغول به کار ولی بشم. خب من ازدواج کم کم اولم به که مرور اصلا به زمان خواسته کارم رو یاد خودم نبود و گرفتم. دست خیلی هم پدرم تو بود. کارم ماهر شده بودم ازدواج و دومم درآمد خوبی به خاطر داشتم. همون رفتارای پولی رو که مردم من در روستا و میآوردم اینکه با فکر مادرم میکردم راحت که میتونستیم اگر با زندگی کسی کنیم. ازدواج کنم که ولی همه از اون روستا طرف نباشه برادرم و هر طوری منو بود با و خودش رو با به شهر سختی ببره رفت سر حتما کار. خوشبخت میشم. بعدم یه عروسی خیلی ازدواج معمولی سومم گرفت که و الان یه خونه خودم گرفت دیگه و داشتم بازم شروع به تصمیمشون زندگی گرفتم کردن. به خاطر حالا از سختی و طرفی چون مشکلاتی من بود شوهر که زود تو نداشتم زندگی برادرم داشتم اصلا خیلی زندگی سختگیری خوبی بهم نداشتم. میکردن. از فکر طرفی کنی هم هر جنگ و صبح دعوای زود برادر میرفتم سر دومم کار بود تا که شب زنش کار باهاش سر میکردم. ناسازگاری بعدم برداشته بود. درآمدم و باید همه میآوردم و تقصیراتم برادرم گردن برادرم استفاده بود. میکرد و به مادرم خاطر بود اینکه و مواد هیچ مصرف خوشی میکرد نداشتم. خرجی درست حسابی پیش به خودم زنش گفتم نمیداد. من اگر سر برم کارم که اینا نمیرم. خودشون میفهمن که اونام دارم بعد چی از کار مدتی میکنم. در شرف طلاق خلاصه بودن. تصمیمی که منم که گرفتم فقط قرار میرفتم شد سر کار و چند باری با هم برمیگشتم. صحبت کنیم و همدیگر رو برادرم بعد از ببینیم چند ماه که بفهمیم بالاخره به از درد هم زنش جدا شد میخوریم و یا نه. دوباره برگشت یه تو روز که رفتیم آپارتمان تا ما همدیگر رو پیش من و ببینیم مادرم گفت نه زن دیگه سر من کار خیلی میرفت زن بد نه و حرف بدجنسی گوش بود. میکرد. آخرش همش تو تو خونه خونه یاد بهم داشت خیانت کرد. ولمون کرد و رفت. منم نتونستم دخترم رو نگه دارم. اون روز اومد و جریان رو به مادرم اینام گفت. برادرم که خوشحال شد و گفت بهتر اگه تو ازدواج کنی ما انقدر مسئولیت نداریم و راحت میشیم از دسته. ولی برادر بزرگم گفت من میرم و یه تحقیقی میکنم. وقتی که برادرم رفته بود و تحقیق کرده بود به برادرم گفته بودن پسر خوبیه، ولی تو محل زندگیش همسایه ها گفتن ما دلیل جداییشو نمیدونیم. هر موقع هم ازشون پرسیدیم میگن که با زنش با هم نساختن و از هم جدا شدن. به هر حال من قبول کردم و با اون آقا ازدواج کردم. زمانی که ازدواج کردم تازه متوجه شدم که هیچ پشت و پناهی نداره و یه جورایی آس و پاسه. به من دروغ گفته بود که من یه تاکسی دارم که روش کار میکنم. حالا که میخوام ازدواج کنم میخوام برم تهران و اونجا خونه بگیرم که بعد از عقدمون فهمیدم همه این حرفاش فقط وعده و وعید بوده و دروغ بوده. تاکسی داره ولی با 2 از برادرای دیگه‌اش شریکه که ستایی رو این تاکسی کار میکنن. هر کدوم یه سهمی گذاشته بودن و به اندازه سهمشون زمان داشتن که با تاکسی کار میکردن. چون سهمیه این آقا از برادراش کمتر بود چند ساعتی رو بیشتر نمیتونست که با تاکسی کار کنه. از طرفی هم کلاً دروغ گفته بود و پولی نداشت که بتونه بره تهران و خونه بگیره. هر موقع هم بهش میگفتم که چرا دروغ گفتی زیر بار نمیرفت و میگفت من از کسی پول طلب دارم و قراره اون پولو برام بیاره که برم خونه بگیرم. چند وقتی که گذشت و خبری از اون پول نشد من مجبور شدم که برم باهاش خونه مادرش زندگی کنم. مادرش یه آپارتمان کوچیک 40 متری داشت که یه خوابه بود. خودش با شوهر مریضش اونجا زندگی میکردن. خیلی با منت به همون گفتن فعلا چند وقتی اینجا بمونید تا برید خونه بگیرید و از ما جدا بشید. خیلی سختم بود.
من باید تو اون خونه 40 متری باهاشون زندگی میکردم. فکر کنید صبح که از خواب بلند میشدم اون پیرمرد زمینگیر باید حمام میرفت. جاهاشو عوض میکردم، تمیزش میکردم. البته قبل از من این کارا با مادر شوهرم بود، ولی حالا دیگه با من شده بود. شوهرم که هر روز صبح از خونه میرفت بیرون و میگفت میرم دم مغازه یکی از دوستام که کمکش کنم و یه حقوقی هم بلکه از اونجا بتونم بگیرم. بعدش هم که چند ساعتی رو میرفت با تاکسی کار میکرد و برمیگشت خونه. کلاً یه خانواده دستنگی بودن که خیلی هم زندگیشون بی‌بند و بار بود. به زحمت زندگی میکردن. یه جورایی من از خونه به امید یه زندگی راحت تر بیرون اومده بودم، ولی حالا هم مسئولیت یه پیرمرد مریض رو دوشم افتاده بود، هم وقتی که خونه مادرم بودم هر موقع که حقوقم رو میگرفتم با مادرم میرفتم کلی مرغ و گوش میخریدم و راحت زندگی میکردیم. ولی از وقتی که ازدواج کردم شوهرم هم با بددلی و شکاکی که داشت اجازه نداد که کارم رو ادامه بدم و از کار بیکار شده بودم. بعدها فهمیدم اون زنشم که طلاق گرفته بود و رفته بود این به من دروغ گفته بود که خیانت کرده. اونم به خاطر شکاک بودن و بددلی‌های شوهرم رفته بود. وقتی پدر و مادرش که دیدن دخترشون داره عذاب میکشه گفتن ما نمیذاریم دخترمون اذیت کنی و طلاقشو گرفته بودن. حالا دیگه من شده بودم و یه زن بیکار با یه خونه 40 متری و مسئولیت یه زن و مرد پیر و مریض که هر وقت خواهراشم می اومدن که به پدر و مادرشون سر بزنن تازه باید از اونام پذیرایی می کردم. شوهر من توی این چند سال به زحمت یه پول خیلی کمی رو پسنداز کرده بود که ما بتونیم فقط بریم یه آپارتمان خیلی کوچیک رهن کنیم که یکم زحمت بکشیم و یکم بتونیم زندگیمون رو رونق بدیم. در حال حاضر که دارم سرگذشتم و برای دوستان تعریف میکنم ما داریم با هم زندگی میکنیم. شوهرم مرد خوب و زحمت کشیه ولی خیلی دستش تنگه. از طرفیم هر کاری میکنم اجازه نمیده تا منم برم سر کار و یه گوشه زندگیمونو بگیرم. در حال حاضر مشکلی که برامون پیش اومده اینه که شوهرم و خواهر شوهرم اصرار دارن که من بچه دار بشم، ولی خودم هر چی فکر میکنم دلم طاقت نمیاره که یه بچه معصوم رو بیارم تو این دنیا و تو زندگی که یه موقعها خودم حسرت یه سیخ کباب دارم یا یه میوه به دلم مونده. پیش خودم میگم وقتی که خودم دارم به سختی زندگی میکنم یه طفل معصوم دیگم بیارم تو زندگی که اونم مثل من یه عمر حسرت بخوره. چند روز پیش وقتی دیدم هیچ مدل حریف شوهرم نمیشم بهش قول دادم که اگه یه خونه کوچیک حتی اگرم بتونیم اجاره کنیم و درآمدشم یکم بالاتر بره حتما بچه دار میشم. ولی شوهرم دیگه طاقت نداره و روزی چند بار برای این موضوع با هم بحث و دعوا داریم. شوهرم میگه نکنه از دستم خسته شدی یا میخوای طلاق بگیری و بری. به خاطر همین که میخوای ازم جدا بشی نمیخوای بچه دار بشی. ولی خدا شاهده اشتباه میکنه. من اصلا چنین تصمیمی ندارم. حتی خودم هم دیگه دلم نمیخواد برگردم خونه مادرم که دوباره مادرم قصه بخوره. چند وقته که خواهر شوهرم به شوهرم حرفایی یاد میده که میاد و با هم دعوا میکنه. حدود 2 ماهه که زندگیم شده جهنم به خاطر اینکه میگن تو باید بچه دار بشی. چند روز پیش جریانو به مادرم گفتم که ببینم مادرم چی میگه. مادرم هم گفت مادر تو بچه بیار روزیشو خدا میده. راستش من خودم هم عقیده دارم، آدمی نیستم که قبول نداشته باشم، ولی میگم وقتی که خدا یه چاهی رو جلو پات میذاره و نشونت میده اگه بری جلوتر میافتی تو چاه من که نباید برم جلو و بگم خدا خودش چاهو پر میکنه. باید به عقل خودم رجوع کنم. من که الان میبینم تو این سالها تو این زندگی
هیچ رفاه و آسایشی نداشتم، چرا یه بچه رو بیارم و این میون بدبخت کنم؟ من تصمیم گرفتم که سرگذشتم و برا دوستان بفرستم که با دوستان درد و دلی کرده باشم. از طرفی من تو این چند تا زندگیم متوجه شدم که هرچی تو خونه پدرمون زندگیمون سخت باشه، بازم میارزه به جایی که بریم یا تحویلمون نگیرن یا اخلاق و رفتار خوبی با همون نداشته باشن. مهمتر از همش اینه که بدون تحقیق حتی یه قدم هم جلو نرین. حسابی تحقیق کنین و وقتی که خیالتون از هم راحت شد بعد ازدواج کنین. ممنونم از دوستان عزیز که سرگذشت منو شنیدن. من سرگذشت زندگیمو باهاتون در میون گذاشتم و خواستم که منو راهنمایی کنین. این بود سرگذشت دوست عزیزمون. دوستان عزیز، اگر به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مندین و برای حمایت از ما، لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت سرگذشت جدیدی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خدا می سپارم.